بسم الله الرحمن الرحیم. امروز مورخ 22/7 قنات پابان هستیم. پیمانکارش آقای هادی محمدیه و در شهرستان فامنی. اتفاقی که افتاد تو چند باری که ما اومدیم اینجا بازدید و آقای مهندس ترلانی هم زحمت کشیدن و اینجا رو نقشه برداری کردم و با توجه به برداشت های ژئوفیزیکی که من روی این قنات انجام دادم، از زمین طبیعی اولین آبی که در واقع دست پیدا میکنه این چشم قنات به آب متصل میشه و زهکشی میکنه در انتهای در واقع محدوده عملیات اجرایی در عمق 7 متر هست. متاسفانه با توجه به همه دلایل فنی متاسفانه کارشناس شهرستان و شورای روستا اصرار بر این داشتن که کف این قنات حفاری بشه. با توجه به اینکه دستور کار این قنات بیل مکانیکی نبوده، کارشناس شهرستان متاسفانه بیل مکانیکی رو وارد قضیه کردن و خب اتفاقی که میفته لطفا این داخل نشون بدین. خب این هزینه اتفاق افتاده، این کبل ها اجرا شده و متاسفانه ذره آب داخل کبل نیست و تنها آبی که هست تقریبا در 3 پشته ابتدایی هست. حالا بقیهش هم بریم بازدید کنیم و ببینیم که اتفاقی نیفتاده.